Hi my dear friends, I'm Nazani and welcome to another video of my travels. I hope you're doing well and you like my videos. I would be very happy if you press that subscribe button right now to join my channel and my friends. Let's watch the video together. درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین. حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. دوستان عزیزم، در ویدیوی قبلی به صورت کامل مرکز خرید کوروش را معرفی کردم. امشب میخوایم بریم به دیدن روف گاردن زیبا و جذاب کوروش. مرکز خرید کوروش از سال 1393 کار خودش رو آغاز کرد و در مدت کمتر از 5 سال به یکی از محبوب ترین مراکز خرید تهران تبدیل شد. مجتمع کوروش تهران در خیابان پیامبر مرکزی واقع شده. در شهریور سال 1396 در 4مین همایش تقدیر و تجلیل از برندهای برتر مراکز خرید و مجتمع‌های تجاری سراسر کشور تندیس پربازدیدترین مرکز خرید کشور را از آن خود کرده است. روف گاردن مرکز خرید کوروش یکی از بخش‌های جذاب و البته خوشمزه این مرکز خرید است. فضای زیبا با طراحی منحصر به فرد که سازندگان اونو شایسته رقابت با روف گاردن‌های جهانی میدونن. محیطی مجهز به امکانات سرمایشی و گرمایشی که 2 بخش سرباز و سرپوشیده داره و میتونه پذیرای بیش از 650 نفر باشه.
این قسمت هم وارد رستوران سنتی سرای آریایی میشیم که واقعا جذاب، زیبا و رمانتیک بود. منظره زیبای شهر تهران از روف گاردن کوروش. دوستان عزیزم، امیدوارم از ویدیوی امشب لذت برده باشید. تا ویدیوی بعدی، بدرود.